أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العلی العظیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. قسم به روز و روشنای آن و قسم به شب و آرامشش که خدای تو هرگز تو را ترک نکرد و بر تو خشم نگرفت و عالم دیگر برای تو بهتر از این سراست و خداوند به زودی چندان به تو عطا کند که راضی شوی. آیا خداوند تو را یتیم نیافت و مأوا داد؟ و آیا تو را ره گم کرده نیافت و راه بنمود؟ و تو را فقیر نیافت و غنا بخشید؟ پس تو هم هرگز بر یتیم خشم مگیر و فقیر و سائل را از خویش مران و همواره از نعمتهای خداوند یاد کن. راست گفت خداوند والا مرتبه و بزرگ. صلوات